لیکن موزه ما تاجیکان و وی یتیمی همین عینی برای عزت خودی ما همین نوشته رفتن یتیمکی. من امروز شب در دوام یعنی یکم هفته یکم این گروه که من امروز تاجیکان آمدم. اول قلبی را بعد آداب ندارد. ما همین بودجه خرجات کرده موزه داشته ایستاده باشیم. از همه وی ما پس باشد. آخری موزه که درآمدش هم کم، آدمش هم کم. میگه تا چی به در کاری خیلی موزه هیچ کی به در کار نباشه. من از شما التماس میکردم که ما امروز 25000 نفر دیدید. ما روزی که من نسبتش من رفتیم شما قبول کردیم چون ما باید آبروی ما برای ایمیج موزه ما هم میگیم که من امروز ما با 10 نفر آدم آمد. افسوس این طور نیست. برای من شما التماس جمعونو شما روید من شما 10 کس نمیخواید که در همون روید آموزش داره کنید. بسیار 100 نفر بودگیز 1000 نفر بودگیز گفتن در کن که بیاید زیارت کنن. همین خیلی اینجا زیارتگاه شاید در کن که سنتوی منی باید توزده شده گشت در کن. من این خانه کاری استاد خانه یکم بکنم از سال 23 تا 37 تا در همین خانه این کس ایجاد کردن. اما اثرهایی که جلادان بخارا یا آدیله یا دیگر در بالای همین میز آفریده شده است. هم کتابای هم داره چند تا از 23 تا 37 همیشه ایجاد کردن. سلیپریز شده بعد از خلاص شده که شد همچون کمپینسات اصول یا امارات ها آخر اصل 19 از خانه بای بود. این دیوار و دیگر روی بسید رنگ بار و این مهمانخانه استاد دیدم مهمانان رو چی میکنن؟ مهمان ها رو قبول میکنن. هر یک خانه مهمانخانه هست که خانه تو باید مهمان بیاد در خانه علاقه آراستگی رو میدراری. من دیدم خانه مهمانخانه استاد که در همین خانه اینکه از همون مهمان های خود را قبول میکردن. در همین جا همه ادیبان تاجیک در اطراف همین صندلی نشستن همون ایجاد میکردن از استاد فکر میگرفتن. خلاصه این کمانگیری از خانه صبح با صدر بینه باید در تا زندانبندی ها را از زندان امیر خلاص میکنن و از گرفته به شهر کاغا را میبرد. اینی بعد از همون 75 دره خوردن بسیار اذیت کشیده بودن و در همون معالجه میگیرن 25 اپرات جراحی رو از سر میگذارن. لیکن برابر ناتنج بودن چون که امیر اون کس میدانستن که امیر آدم را هم تو نمیماند چون که خبری قتل شدنی برادر این کس سراج‌الدین آمده میرسد و اینی میدانستن که اینی امیر برابر قصد خود را از عینی میگیرد و برای همین عینی از کاغان گریخته به سمرقند میگوید. از سال 1917 سر کرده تاریخی سمرقندی استاد عینی سر میشود. این کس به یک حال و سمرقند آمده میرسند. اکنون سمرقند نسبت به بخارا بسیار شهر آزادفکرتر بود هست از دور قدیم الایام. عینی رو در سمرقند علاقه میشناختند همچون شاعری معرفی همون دور. این کس یار و برادرها در سمرقند داشتند. معلم های کلان اسمت الله رحمت الله زاده سید رضا علی زاده و جدید یکم. میدونید جدید یکم کی؟ محمود خواجه بخبودی. همین کس در سمرقند زندگی میکردن و اینها همه همینا عینی رو به یک خال کوچه میابند و به خود میگیرن به حمایه خود میگیرن. عینی اول در همین مدرسه شیردار در یکی از حجره ها زندگانی میکنند. بعد این کس به خانه اسمت الله رحمت الله زاده معلمی یکم نام داشتن میگذارن. این در قفای ریگستان در محله یکی از محله سمرقند بود و همین طریقه این کس آهسته آهسته و خود می آیند و من چطوری بودن سمرقند علاقه به پیش رفته بود نسبت به بخارا چون که در سمرقند دین اسلام باشدم لیکن در سمرقند از همون دورهای قدیم علم فن معرفت بسیار موقعیت علاقیده داشت. سمرقند این مرکزی تمدن جهان برای هم بیشک در سمرقند پیغمبری ادیبان شرق ابو عبدالله رودکی زایده نشده است. بیشتر در سمرقند
улугбек мирзо ки тамоми ситораҳои осмонро шумурда буд нагоҳӣ накарданд ва умуман тамоми ҳамин адибони шарқ осиё ки дар дунё имрӯз машҳуранд ин ё он тавр бо Самарқанд вобастаанд гурӯҳи як қисми дар Самарқанд таҳсил гирифтанд дигарашон ҳаминҷа кор карданд иҷод карданд як дигар гурӯҳи дигари монданашон таваллуд шуданд барои ҳамин Самарқанд аз қадимул айём ҳамин маркази маърифӣ буд барои ҳамин аллакай дар Самарқанд мактабҳои нав кушода шуда буд дар Самарқанд типография буд газетаҳо журналҳо чоп мешуданд барои айни як муҳити иҷодӣ фароҳам шуд ки айни бо тамоми ҷисму ҷаҳди худ ба ин муҳит дохил шуданд ва оҳиста оҳиста акнун ҳам танашон сиҳат шуданд гирифт ва ин кас кор мекарданд лекин айни вақт гузашта истода бошадам хонадор намешудам вақте ки аз он кас мепурсам муаллим барои ки шумо хонадор намешавед ин кас мегӯянд ки то амир ҳаст ман наметавонам хонадор шудан чунки амир қасди худро ҳатман баъридир мегирад барои ҳамин ин кас ҳамин фурсате мепоидам ва фурсат расид соли 1920 ҳамон ҷадидоне ки ҷадида медонам гуфтед барои ман таърих вайро нафиздам ҳамон ҷадидоне ки буданд ва барои истиқлол мубориза мебурданд ва инҳо ҳукуматро ба даст гирифтанд дар Бухоро ҳукумати халқии Бухоро ташкил шуд аз он якта чиз фақат ино намедонед ҷадид вақте ки дар Бухоро ҳамон ҳаракати навҷавонони Бухоро ташкил шуд баъдтар онҳоро ҷадид номиданд калимаи ҷадид ин аз араби гирифта шудааст ки нав навигариро мефаҳмонанд ҷадидон бисёр ҷавонони бағайрат буданд қавӣ ироданок буданд ҳаракат доштанд ғайрат доштанд нотарс буданд ҳатто маблағҳои бисёрам доштанд барои ҳаракат лекин як чиз бояд таҷрибаи сиёсӣ барои ҳамин вайҳо ҳаётро мехостанд дигар кунанд лекин ин ҳаёти давлатдории ҳозирро ба кадом давлатдории дигар дар ҳамин вақт акнун камтар дар бораи таърихи ин вақт вақте ки дар кишвари мо баъд аз империяи Тимур ки бисёр як империяи бузургтарин буд ва оҳиста оҳиста гум шуда ба ҷои вай се як давлатчаи майдаяк монда буд аморати Бухоро хони Хива хони Хуқан инҳо бисёр байни якдигар бо ҷангҳои бародаркушона мебурданд ҳаёти халқ бисёр душвор буд ғуломдорӣ буд дахшат ҳамин хели налокҳои бисёр буд ки фақат барои нафас гирифтан халқ бе ягон налок нафас мегирифт дар ҳамин ҳолат айни ба воя расиданд ва аз ҳамин фурсат империяи рус истифода бурду тамоми ҳудуди моро забт карда гирифт ин се ҳамон ҳукуматчиҳои лӯхтакмона вассали империяи рус шуданд амин дар кишвари мо кишвари Туркистон ташкил шуд туркистанский край ки вайро ҳатман худи генерал губернаторе ки аз тарафи император таъин мешуд идора мекард акнун тасаввур кунед аввал агар халқ фақат аз тарафи амалдорони маҳаллӣ азият мекашида бошад акнун аз ду тараф азият мекашид акнун амалдорони рус ҳам омаданд ва халқро ҳама мехоҳиданд барои ҳамин шароити дар ҳамин шароити вазнӣ ин ҳаракат пайдо шуд акнун ман чӣ тавре гуфтам оё чизе ки ба он намерасид ин таҷрибаи сиёсӣ император дар Россия бошад ин сиёсат ҳама ҳаракатҳои революсионӣ аллакай сарф шуда буд ва император тамоми ҳам революсионерро ки ба даст меғалтид ба тарафи мо сургун мекард дигар қисмаш ин ҷанги байни русу Турсия тамом шуду Россия ғолиб баромаду тамоми асирони туркро ҳам инҷо сургун кард агар вай русҳо идеологии социал демократия меорда бошад ин турко идеологии пантуркистиро оварда акун русҳо ин сургун шуда бошандам лекин вайҳо одамои оддӣ набуданд ҳамаи вайҳо ягон манан дворян буданд фақат одамои хондагӣ одамои бо як фикру ва махсуси худ ва бисёри онҳо мутахассисҳо буданд барои ҳамин вақте ки вайҳо омаданд Самарқанд акнун шаҳри вайҳо шуд Самарқанд ба ду қисми иборат то ҳола
شهری کهنه حاضر که ما شما ایستادیم و شهری نو ما تا همه به نزدیک بیرو کلانی علی پیدا گرد سمرقند مفتیم همون روسو آمدند و شهری نو بنیاد کردند و همین خیلی خانه ها پیدا شد بولوار پیدا شد این بولوار دومین در دنیا یکی در فرانسه در پاریس دوم در سمرقند و هم چیزای نو هم آوردند اکنون یک چیز گفتم فقط بعدشانی چیزای جایش خوبش هم بود و اکنون از همین چشم‌های و یک شده جوانانو بعد اینها به اروپا برآمدن امکانیت پیدا کردن به روسیه برآمدن امکانیت پیدا کردن و ترکیه برآمد امکانیت پیدا شد و اینها برای همین حرکت پیدا شد لیکن من 20 سال امیر استخر رانده شد حکومت خلقی بخارا تشکیل شد از سال 1917 باشد همین وقتی که خلاص استاد رو خلاص کرد اولکه در سمرقند حکومت بلشویکی پیدا شده بود و حکومت برداشته هم بلشویکان بودن اکنون شما میدونید من باز یک بار گفته گذارم در سمرقند تولرانت نگاه میگرد اما باید دیگر دلی بسته بینی این تولرانت کتگیش من مثلا از ملت و ارق و فرقش نیست اما یگانه یک خیلی زندگانی میکنه برای همین در سمرقند اگر شما همین موضوعی سمرقند در دانید در یک موضوع پولسکی کاستیل کاتولیکسکا церковь собор православный мечети اسلامی سیناگوگی یهودی صدها سال همجوری زندگانی میکردن فعالیت میبردن یگان کس رو نخورده است نکشته است چون که اساسا این قدر انسان بلند بود میگفتن که اگر همین و به یگان همین و اطاعت نکرده باشه خدا یک کرد فقط در هر یک نمود برای این در سمرقند این خیلی اومد و این به ملت جدا کنی نبود اومد در کشور ما پیش از همین حکومت بلشویکی و ملت جدا نمیشد فقط با یک چیز میگفتن تو کی سوال دهن الحمدلله ما مسلمان میگفتن یا اینکه از جای همون زندگانیش قراتگینی سمرقندی بخارایی و هاکذا لیکن وقتی که بلشویکا اومدن و اکنون خواستن این و این حدودی کلان رو اداره کنن و خلق اینجا رو مردم اینجا رو به موتیگی دارن برای چی؟ نوخاو میدونید این چیزا نویگری بلشویکا در همین هست که همین وی به ملت تقسیم کنی رو اختراع کردن گفتن که اینها رو ما بیایید به ملت جدا میکنیم از تو تاجیک تو قرقیز تو فلان تو بسم این یک زهری همین خیلی نامعلوم ده به دل آدم میداره خیلی که آدم فکرش تازه و دیگر نباشه وقتی این زهر میداره در هر یک وقت زمان باید نیشی خود را خلانده نیسته من ازدید باشم من شاخم از باید کلانتر بودگیست باید نه من از تو زیادتر تدریس و هاکذا یک وقتی که ما یک باید بودیم اکنون بین ما و شما یک ناباوری پیدا می شود یک چیزی خیلی نامخفول پیدا می شود که تو حال من تاثیر اینها هست من ببینید اون برای یک پرچه زمین بین تاجیکستان و قرقیزستان یا در بین ازبکستان و قرقیزستان من حاضر اکنون قزاق‌ها همین خیلی گپ‌های از دیگه برسه که این همیشه همون عاقبت اختراعی بلشویکان این از خیمال است اینا یک بار لیکن اکنون سالهای 20 حدود رو خواستن به ریسپوبلیکای ملی تقسیم کنند قلم رو گرفتند و همین خود تبر برین کشیدن من این ازبکستان این قرقیزستان اکنون اون وقت اترانومی کرگیز کرده این ترکمنستان و هاکذا از تاجیکستان کنیم تاجیکستان نیست برای کی تاجیکستان میشه تاجیک نیست زبان تاجیکی نیست ادبیات تاجیکی نیست من ملت تاجیکی نیست چونکه حکومت به دست پن ترکستان گذاشته بود که باید همه چیزی که با پاسپورتی وابسته است این کار میکردند و همه چیز به همه ایدئولوژی پن ترکستی وابسته بود برای همین در همین حدود ما حرکتی باز یک بسیار پیدا شد که برای ساختن دولت نوینه تاجیک
شما اکنون می‌بینید در دوشنبه همین همه جایگاه قهرمانان خلق تاجیک نایستادند ساختگان منصور و دیگران از آن جمله استاد عینی برای تشکیل کردن دولت نوینه تاجیک جان خود را فدا کردند. نترسیدند چون قطر خطرناک بود و آخر من تاریخش می‌پرسیدم و آخر عاقبت سال 1929 فقط ریسپوبلیک تاجیکستان تشکیل شد و باز در گجا در یک کنج زمین در یک تپه کوهی آن وقت یک قشلاقچه دوشنبه بود در آنجا روزهای دوشنبه بازار میشد و با زبان بازاری گپ میزدن حرف میزدن لیکن چیزی که شد اکنون همین عینی استاد عینی برای همین مستحکم کردن دولت برای ساختن دولت برای ساختن انستیتوت های نوی دولت حرکت میکردن و سال 1926 اینکه کتاب نمونه ادبیات فارس تاجیکستان نوشتند. در نمونه 300 نفر ادیبانی که در همین ادیبان محلی سمرقندی و بخاراگی و خوجندی و خراتگین و نشان میدهند که من همین خیرین ما یک فرهنگ و ادبیات بوی داریم که و در نه فقط در همین محل در بطون دنیا مشهورند. این کتاب برای پانتورکیستو یک ضربه بود که بایها عینی را میگن که از این باید قصد رو گیریم و سال همون سال 26 چون که مرکز هم بلشویکو این رو طرفدار همین بودند میگیرند و همه کتاب‌های عینی رو از فروش از وایسپاگرف کریستا نابود میکنند و وقتی ساعت میپایند که از عینی قصاص گیرند و فرصت میرسه سال 1937 اکنون اتفاق سویتی در ترکیب وای همین ریسپوبلیکوی در ملی و اکنون رپرسی سر شد. وقتی که رپرسی سر شد چیزی که با همین ایدئولوژی حکومت همون دولت سال راست نمی آمد برای خیانتگار دشمن خلق اگنت انگلیا اگنت گرمانیا ملتچی دیگر خیلی بهانه میافتند و بیگپ و بیکلچه بیسود و بیوای میگرفتند جزا میدادند کی رو قتل کردن کی رو سرگون کردن در همین شرایط اکنون عینی هم به همون انکون فرصت رسید که پانتورکیستو از عینی قصاص خود رو گیرد عینی رو ملتگرا بکته ایران میکنه و حفظ همین خانه میکنه. اکنون عینی در همین تصور کنید تمام اطراف یارو برادری تو رفتن توی هم در واقعی که حاضر میبیان تختقی در میشد و میگیرند و توی هم میبرند تاریخت باید آینده نامعلوم کجا میشود. در همین حالت این کس با لاهوتی ابوالقاسم لاهوتی که دوستی یقینی استاد بود و در همین وقتا باید در اتفاق نویسندگان در مسکو کار میکرد خطی وصیت‌نامه نمی‌نویسند. اکنون پیش از این گپ عینی تا سال 23 در خانه‌های هر یارو برادر و بعدتر در خانه زوجه‌شان زندگانی کردند و فقط سال 1923 امکانیت پیدا کردند که این حوله را خریده گیرند. این حوله پیشتر حوله یکی از سوداگران میانه‌حال سمرقند بود. از سال 23 سر کرده تا آخر عمرشان اینکه در همین حوله زندگانی کردند و از همین حوله اینکه من برای چه کرده همین حوله به اینکه انتظار همون انقباض بودن. لیکن همون خطی که اینکه پرسانده تاثیر کلان پیدا کرد چون که وقتی که این خط رو میخوندن باید در حضر میباید در حیران میباید که خیلی عینی ملتگرا بودن آخر عینی آدمی دوربین بودن آدمی دانشمند بودن آدمی زکا بودن استعدادناک بودن برای همین اینکه حالا پیش از این حکومت خلقی و پیش از این ریولوسیون انقلاب و دیگر اینکه علاقه همون اسرارهای جوانی با دو زبان ایجاد میکردن با زبان ازبکی با زبان تاجیکی. یکمین همون رمانی بزرگترین خوب غلامان رو اینکه با زبان ازبکی نوشته بودن بعد با زبان تاجیکی ترجمه کردن. اینکه درباره ادیبی بسیار بزرگی ترکی زبان علیشیر نوایی یکمین مناگرات نوشتن مناگرات علمی و برای مکتب نوایی شناسی اساس گذاشتن و هاکذا همه چیزها رو آخر عاقبت به استالین میرساند و استالین این کس رو آزاد میکنه. باید دیگر واقعا بود نازه وقت کنسومای میگذارن و عینی خلاص میشن از این و در همین خانه اکنون باز به ایجاد مشغول میشن باز به علم و معرفت به کار و بار زندگانی میکنند و
هر البته جنگ سر میشد چیلون سالها جنگ جهانی جنگ وطنی و در همین سالها این کس اثرهای قهرمانی خود را ایجاد میکنه. در همین سالها پیش از همون جنگ سر شده درباره امیر تیمور، درباره گرانیدن امیر تیمور بسیار بحث ها بود، هم در بین علما هم در بین همون عملداران، چونکه ویو میخواستند این گوری امیر رو کشایند و فهمند که در همینجا امیر تیمور در حقیقت گرانده شده است یا نه. و دیگر سبب کشادن این گوری امیر تیمور در آن بود که در سمرقند آب‌های تک زمینی هستند، همونو برآمدن بعد سیل شدن و قبر در تگی آب یک چند مراتب مانده بود و باید قبر اسارت گرفتگیش ممکن بود. برای همین کمیسی مخصوص تشکیل میشد، کمیسی دولتی که در ترکیب باید 12 نفر اکادمیکو بودن. این کمیسی رو اکادمی قرنیوزی سروری میکنه، در اونجا گیرایشیموف اکادمیک میدونید نه؟ اندرپول گیرایشیموف سیمون عینی دیگر رو و بین عینی و سیمون همین خیلی بحث میشود که عینی میگن که امیر تیمور در همینجا گرانده شده است. من از شما منبع چون که منبع شناسی بزرگ بودن 4 زبان رو مکمل میدونستن، برای اینکه منبع رو خواندن هیچ خیلی مشکلات نداشت. سیمیون پرسید میگفت که نه این کس امیر تیمور در شهر صعب در پایتخت خودش شهر خودش گرانده شده، چون این بیام اساس بود، چون وقتی که امیر تیمور در وصیت خود اومد نوشته بود که بعد وفات من رو در شهر صعب گرانید و حتی مقبره هم ساختمان بود. لیکن در دورانی بود که به حال امیر یک محلی بود. لیکن وقتی که امیر تیمور وفات کرد و اون امپراتوری یک دولت بزرگ که نیم جهان رو به دست گرفته بود، از تمامی‌های این امپریا همین بود که امپراتور باید در مرکزی دولت خود در پایتخت خود باید گرانده شود. برای همین باید رو آوردن در سمرقند گرانیدن و عینی تا آخر و همین فکر استادم وقتی که آخرین پلیتر رو شدن بعد در اینجا امیر تیمور لنج گرانده شده. اکنون این روی مگذار با همین پرالیل نکنم ریسپوبلیکای ملی آیستا با پا اقتصاد رواج گرفته شده، فن، مدنیت، معرفت. اکنون نوبت سالهای 50 به تشکیل کردن اکادمی فنهای تاجیکستان میرسد. یکمین عالم تاجیک دکتر فنهای فیلولوژی عینی پرزیدنت اکادمی فنهای تاجیکستان انتخاب میشد، پرزیدنت یکمی اکادمی فنهای تاجیکستان. لیکن ببینید پرزیدنت اکادمی فنها سروری ادیبانی تاجیک اساسگذار همین یکی از دولتداری دپوتات مجلس عالی و هاکذا، لیکن همه کار و بار از همین خاندان شده، از همین استاد سروری میکردن. گرچه این کس اکادمی فنهای ازبکستان بودن، در اینجا ابرو اعتباری کلان داشتن، این کس رو به تاشکند چند مراتب تکلیف میکنند که شما آدم بزرگ در مرکز در پایتخت باید نگونید. این کس رد میکنن، این کس رو چند بار به دوشنبه تکلیف میکنن، این کس رد میکنن، میگن که چیزی که از من روید، چیزی که عینی شدم خط ولی همین که من در سمرقند زندگی کرده شدم. خب هوای سمرقند و آورای سمرقند و روح ارواحی هم بزرگانی که در سمرقند هستن همینا دستگیری کردند و از من عینی روید. برای همین عینی تا آخر عمر همیشه زندگی میکردن. لیکن سال 1953 ضرورت پیدا شد که این کس به خدمت سفری به دوشنبه رفتن و این کس رفتن. راه‌ها و دورها اصلا شما نمیدونید، راه‌های هم نبود. اصلا کوه و یا گذشته و بالی سنگ و خواب گذشته میرفتن، عینی شمال می‌خوردن. این کس اومد شمال خوردن ممکن نبود، چون که بعد از همون 75 دوره خوردن کس تا آخر عمر اذیت کشته گذاشتن. بعضی وقتا شد که این کس در خاطرهای خود میگن که مقبول میبود امیر یک بار مرا هم قتل میکرد و من این عذاب و عاقبت خلاص می‌شدم. لیکن برای عینی از خداوند آفرینده نیستی مخصوص با خدای اون کس سپرده شده. برای همین در همه وقت‌های دشواری خود آفرینده این کس رو دستگیری میکرد. یکمش اینکه در دوره 11 ساله یتیم مانده. من شما گفتم خیر احوال همون دوره دشوار بود. در بخارای در امارات کم بغل بچه کم بود، یتیم بچه کم بود. لیکن آمده صدرالدین و خانه صدرزیانان سابق قاضی کلان بخارا می‌غلطد که یک آدمی معرفت‌نام بودن، یک شاعری همون بزرگ دوران بودن که
برای عینی شرایط پیدا میشد که باید باز با این شغلی کند مشغول شد. در این خاندان کتابخانه بسیار بزرگ بود، کتاب‌ها رو مطالعه میکند و اصلا مهمتر است در همین خانه با اثری احمد دانی شناس میشه و مواد رو مطالعه ببینید خودی خدا این کسا نگاه داشت همون گم شده رفتن. دوم است ببینید همون و این کالاسق شورش کالاسقی و یک در تاریخ از همه شورش درست درست همون آمده این کسا از زندان خلاص کرد. سیوم 37 سال مگر رپریس شما میدونید نکنه رپریس شما نمیدونید تو این کارو شما با شکر نمیدونید فقط از تاریخ شو میگید. این همین خیلی ماشین بود که باید نمیستاد پیشش چیز اما رفت ماشین سرخ می سفید می باید فرقش نه خواهیده پاپتاپ طرف میگیرید. اینکه از همین ماشین با همین یک خط خود با یاری دوستشون خلاص بود. برای همین عینی برای چی خدا وان این کسو نگاه میداد چون که در زمین این کس میسیه بود. یکم میسیه برای تشکیل کردن دولت نوی تاجیک از اوقات این کار برآمدن من رفتم یک خود عینی هم همین یکی از تشکیل کنندگان دولت نوی تاجیک. دیوم است تشکیل کردن همین نوی تاجیک اکادمی ساعت انتشار گلانسکن و سیوم است شما میدونید تا سالهای 20 در ادبیات شرق تمام اثرها با نظم نوشته میشه ایجاد کرده میشه. نثر همچون یک دویم درجه حساب میره لیکن شرایط دور همین خیلی رسید که این ریولوشن ها این جنگ و جنجال و دیگر گونه دولت های نو پیدا شد. همین واقعه رو برای تصور کردن و تصویر کردن قالب‌های شعریت با قالب‌های شعریت نمی‌گنجید. برای همین ضرورت پیدا شد که نثر را به درجه نظم بردارد. همین خیلی هم نثر هم نظم که خیلی آواز برآورد. از اردوی کار عینی برآمدن یکمی نثر نویسی نه فقط تاجیک بلکه ازبک هم می‌کرد. اساسگذار ادبیات نوینی تاجیکی بود. و از همه مهمترین است در سالهای سویتی حتی تا مثلا 70 سالهای در خانه یکان کتابی که با حروفات فارسی یا عربی نوشتگی داشتن ممکن نبود چون عملداران سویتی داشتن که زبان فارسی عربی را نمیدونستن برای چیزی که با همین حروفات نوشته شده این همه کتابای دینی کتابای دینی رو باید نابود کنید و کسی که این کتاب رو رسم می‌کرد جزا می‌دادن. همین خیلی مهمه بود. بسیار آدم‌ها برای همین کتاب‌ها رو در خود دیگر جا رسم می‌کردن اما کاغذ داد می‌پوشد نابود شد دیگر رو اومان بردن. از آن کسانی که رفتن گرفتن سوختن در همین حالت عینی جان خود را به گره ماندند و تمام گنرال‌هایی که کار می‌کردن به شهر قشلاق می‌گشتند و همان دستگاه‌های قدیمه اثرهای قدیمه می‌خریدن می‌چیدن جمع کردن من این ایوان دیده شده باشه تگش پدوا در اینجا مخصوص و جای تیار کرده همین آیسته همینجا و این کلان یک جمع کردن. این وقتی ساعتی همین چیز رو اینجا فایده استفاده کنیم که همین وقت میرسد که این کتاب رو این دستگاه رو به روی هوا براریم و بعدی که اینجا پرزیدنت اکادمی فرانسه شدن همین فرصت رسید و این کتاب رو همه گرفتن و انستیتوت زبان و ادبیات اکادمی فرانسه تقدیم کردن. حاضر نرخی همین دستگاه کتاب‌ها 10 میلیارد دلار. تصور کنید یک آدمی میونه جسته یک تسلمات برای تاجیکستان همین قطر خدمت کرده. این اکنون میشه که با استاد بالا سپرده شده بود و استاد این را ادا کرده. اکنون در ادبیات جهانی جای استاد چیه؟ سال 1962 در قاهره کنفرانس ادیبان آسیا و آفریقا برگزار می‌گردد و 4 نفر ادیب زمانوی و خطور ادیبان کلاسیکی داخل کرده میشن. می‌بینید کلاسیکی یا رودکی با فردوسی حافظ یا شکسپیر و هاکذا دنیا از آن دنیا بسیم 4 نفر ادیبان زمانوی این رابیندرانات تاگور ادیب هند لوسین ادیب چین علی هاشم ادیب عرب و صدیقی ادیب سریعی از آن در و خطور ادیبان کلاسیکی در آورده شدند که امروز اینها کلاسیک ادبیات جهانی برای همین اثرهایی که برای رشد رواج ادبیات جهانی اینها خدمت کرده.
اکنون باز یک وی در ادبیات جهانی درباره سکور و خلاب و قصاد و همین کلمه ها اثرات بسیاری آفریده شده است. چون که میگم واگنش کشید. لیکن 4 اثر در ادبیات جهانی در همین زمانه شاه اثر به حساب می‌رسد و همین نمونه همین زمانه. این یکی از اینها هنری de Balzac ادیب فرانسوز اثر گاپسک داره. دیگرش ادیب روس سالتیکوف شدری ایوودوشکا گلاولیوف. سومش شکسپیر و چهارمی مثل ادیب تقریبی اینی که پویستی مرد سوتران است. این پوست مرد سوتران خوانده که شد نه دیگه پویست. لیکن در ادبیات جهانی و همچون شده‌ورای اثر حساب می‌رسد. من همین خیلی خدمت استاد برای همین ما این کسا خاص می‌داریم. برای همین این کس امروز قهرمان خلقی تاجیک. برای همین شما امروز نقص کردیتون بسیار کاری ثواب کردیتون که آمدیتون. چون که یک چیز ده من باید گویم برای چون که شما جوان آدمانی که انسانی که برای ملت برای دولت خدمت کرده ما باید پاسخ همه وقت از سیاست و از دیگر چیز بیرون در سمرقند این موزه همچون مرکزی فرهنگ تاجیکان چون که وقتی که صدویده این در این خاندان زندگی میکرده تمام ادیبان تاجیک همه‌شان از همینجا از دست استاد گذشتن دست گرفتن به وایا رسیدن ادیبان ازبک هم و در سمرقند همین خیلی مرکز و حاضر یک چند نفر یعنی مثلا موزه تاجیکی گوییم موزه ایرانی ها هست موزه یهودی بخارگی هست موزه هم یک چیزی که کریسا یک صورتی سفیر کره است که در موزه افراسیاب در دیوار افراسیاب کشیده شده است از آن ما گفته همونا پست است موزه ما گفته همین خیلی آمد و رفت میکنند اکنون از موزه ما هر ماه در آخر ما غمدیر آب میبرد دارد دکانی کدام موزه در کار چی خیلی آدم میبیاد و یکان امروز قیمتش هست میگفته موزه یهودی ها که گپ نیست و دولت اسرائیل مخصوص قرار برده است که تمام یهودی که از دنیا به ازبکستان سفر میکنه حتما باید این خانه موزه رو زیارت کنه. از اون کلیسا من گفتم چیزی نبوده که آمده خیلی پاس داشتیم از اون ایران دیگر این مخصوص خانه رو ما برای همین اکسپوزیت اینی در سمرقند داده همین رو موافق کردیم. این خانه زیست استان در این استند ها شما میبینید معنی به همین حالت در سمرقند آمدن میدان امید پیشتر ما رسمی خفای استاد پشتی استاد هم نشان میدادیم نخلی پارا شدگی لیکن اینجا که مکتب بچه ها میبینم مکتب بچه خود میبینم و پسیخولوژی به ها تحصیل کردن گیریم برای ما از روی آداب گرفته ما میرسیم که چی میدونم هر کس راست تصور کردن نمیکنه. اکنون عینی وقتی که در سمرقند آمدن من چیزا به شما گفتم در سمرقند حلقه مکتب‌های نو با میتود نو دست مدرسه که تشکیل شده بود من اینجا در حوله عمر بچه زنشان عبدالقادر شکوری سمرقندی که در حوله خودش مکتبی نو تشکیل کرده بود اینجا معلمی کرده استودیان. این مکتبی نو برای چی مکتبی نو؟ در این مکتب نه فقط فنهای دینی بلکه اکنون فنهای دنیوی هم درس میدن حتی اکنون من شما برای کار دو تک دختر زمان 2 نفر دخترک در این مکتب دیدم اکنون قبول شده است. شما تکنولوژی چی؟ اسمت الله رحمت الله زاده سید رضا علی زاده و دیگران حالا در برنامه دوشنبه این قصه در همین ویها بلوگرهای کمتر چهل سوال میگن که در تاجیکستان همون حروفات کریلی و حروفات لاتینی رو عینی در آورده است که توبت میکنن عینی باشد تا آخر عمر منو بینید از دست می نویستن منه دست خطوی خودو بستو اگر عینی طرفدار همون چیزی بودن خودش رو یکم نمونه میشنه من تا آخر عمر میگه با حروفات فارسی با زبان تاجیکی از دست می نویستن چپ دست نیست اینی یکی از اساسگذاران این یونیورسیت
و در این یونیورسیته این کس کافدره فیلولوژی ترکی و ازبک سروری میکردند و وقتی که درس میدادن از بین همون طلبه‌های با اقتدار یافته گرفته با آنها дополнительно مشغول می‌بودن. من در کابینت یکم من یک گروه استودنتان که در بین اینها شرف رشیدوف این یکی از شاگرد دستپرور دانشگاهش هست پایین‌تر دانشگاهش پایین‌تر در بولوار در یونیورسیته سمرقند که یکمین یونیورسیته در آسیا مرکزی. همین شرف رشیدوف یک شاعر بزرگ شد. بعد از وفات استاد و رهبر حکومت ازبکستان شد. و در دوران همین سروری همین آدم ازبکستان در ترکیب استر سوم ریسپوبلیکا بود. از همه درجه بعد از روسیه، اوکراین، بعد ازبکستان، بعد بلاروس، دیگر گروزی و آوکازی. لیکن حاضر باز یک چیزی گویا که شرف رشیدوف ازبک پرست بود است و همه چیزی ترکی رو نابود میکرد یا کریم فاضل هم خیلی گپا می همه چیز نادرست. اگر شرف رشیدوف خیلی میگود وقتی که عینی وفات کردن و این کسا رو در دوشنبه گرانیدن این حوالی 10 سال به سوی ماند. آیستا صاحبش که نیست ریخته رفتن گرفت و حکومت رهبر حکومت این را فهمیده حتما قرار حکومت ازبکستان رو برآورد سال 1964 که نام استاد گم نشود خاطره استاد باید ابدی شود و از سال 1967 تو سال این جانب این خانواده استاد عینی که از طرف دولت نگهبانی کرده میشد. من مناسبت شاگرد استاد هم سرور ادیبان ازبک برای هم ادیبان ازبک هم ادیبان تاجیک این کسا اومد میکنه از همچون استاد اینجا همین من دفعه بودگی من اینها نیست به دیپلوم دکتر ناوک زبان جهان کتاب این کس ترجمه شده است. اکنون برای چی این کس یک خودشان میگیدن؟ چون که استاد یکمش آدمی کسلمند بودن هر وقت شب و نصف شب حرارت بدن بلند شد میشد این کس میخواستن خود را خود معالجه میکردن کار میکردن اسپریتشون میکردن و دیگر این کس ایجادکار بودن برای ایجادکار الهام نه لبای وقت آمده بهش ممکن بود سهلی پیشینی بگویی برای میخواستند و به این خانه دومی کارشان رو گذاشتن اما ایجاد میکردن البته اصلای استاد اینا ما پالچکه ورو چالچکه میگوییم. اکنون میدونیم استاد بسیار آدمی خاراکترشون تیز بود دروغ رو بد میدیدن لوف هم بد میدیدن. اکنون شاگردان میامدن بعضی وقت کم در دروغ خوشی میکردن خودشون نشون دادن یعنی درم میفهمیدن تو دروغ گپ نزن همین حساب یک بار با کلاش میزنه و آدم اگر خودش رو میامد این گشته دروغ گپ نمیزد که این همین پالچکه ورو چالچکه بوی استاد آیت همین من اصلا نه خودی بوی جوی مولی آمدیم و تصور شما عینی یک هیکل گویا کده یک استکانی عینی من شما برای آدم عادی لیکن بزرگ آدم من برای هر چیزی که برای آدم عادی ضرور است برای این کسا من همون شپریتی که من گفته بودم خودش معالجه میکردن این بعد از وفاتشون نقابشون گرفته شده است برای تاریخ همین خیلی قاعده و آدمی بزرگ وفات کنن از باید هم خیلی سلیپک میگوید اینا سیمت میکنن. اکنون بیتا آخرین خانه کوری و این آخرین خانه کاری استاد عینی بذار صورت گرفت این هفت تا 50 سنتون بچین تا از 30 تا 52 زن گشته و عملگم کن شما تکنیک کن عملگم کن نمیشد میپرد نم میکشد از همین جاها این کس من کلندر رو بشه بینید ورقش سال 1953 دهم مای با کماندیروفکا برآمده رفتم یکم نه رفته که بودن آخرین کماندیروفکا و این کس فکر میکردن که باز میگردن لیکن عجب کار خود را کرد و این خانمان و پنجم توم یادداشت‌ها نوشته در اینجا ماند. من این خانه برای تماشای شما من اینجا رو در کریسل استاد بزرگ نشستم برای خلق توجیه جان خود را فدا کردن. الان اگر سوال‌ها باشد مرحبا. تشکری زیاد میگویم برای بسیار معلومات زور. هزار رحمت کلان. حتما کتاب بفروخته جای شما به در کنید اگر خواهی کنم
Foto chegando.